أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. لطف خداوند متعال است که توفیق پذیرش حضرت مسیح موعود علیه السلام را به ما داده است. خداوند متعال به واسطه ایشان وعده احیای اسلام را داده بود. بر اساس وعده های خداوند متعال و پیشگویی های پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم، حضرت مسیح موعود علیه السلام از سوی خداوند متعال و در رکاب پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم به منظور تجدید حیات اسلام مبعوث شد. علاوه بر این، بر اساس همین وعده های خداوند متعال و همین پیشگویی های پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم، نظام خلافت در جماعتی که آن حضرت بنیان نهاده بود برقرار شد. از این روز خلافت به میمنت تحقق وعده های خداوند متعال و پیشگویی های پیامبر اکرم هر ساله در هر جایی که جماعت احمدیه موجود است برپا می شود. روز خلافت را هر سال در تاریخ 27 مه برگزار می کنیم. روز 26 مه حضرت مسیح موعود علیه السلام دار فانی را وداع گفت و در 27 مه جماعت بر اساس وعده های الهی حضرت مولانا حکیم نورالدین رضی الله عنه را به عنوان خلیفه مسیح اول انتخاب کردند و با هدف انجام مأموریت حضرت مسیح موعود علیه السلام بر دست وی بیعت نمودند. پس از رحلت حضرت خلیفه المسیح اول، جماعت برگرد حضرت خلیفه المسیح دوم آمدند و علی رغم برخی خصومت‌های داخلی و همه شرایط نامساعد، شاهد صحنه‌هایی از یاری و کمک خداوند متعال بودیم. خلافت ایشان تقریباً 52 سال ادامه یافت و در این مدت شاهد صحنه‌هایی خیر و برکت بودیم. پس از رحلت حضرت خلیفه المسیح دوم، دوران خلیفه سوم آغاز شد و در این دوران شاهد پیشرفت جماعت بودیم. مخالفان تلاش زیادی کردند تا جماعت را ریشه‌کن کنند، اما با وجود این ما تنها صحنه‌های پیشرفت را در تاریخ می‌یابیم. پس از آن با رحلت حضرت خلیفه المسیح سوم، خداوند متعال بار دیگر قدرتش را آشکار ساخت و دوران خلیفه المسیح چهارم آغاز شد و در این دوران مخالفان بار دیگر با تمام توان تلاش کردند تا جماعت را از بین ببرند، اما در هر مرحله با شکست مواجه می شدند و به دلیل همین مخالفت حضرت خلیفه المسیح چهارم مجبور به مهاجرت از پاکستان شد. او مرکزی را در انگلستان تأسیس کرد و جهان شاهد بود که چگونه جماعت همچنان به پیش می رود. کسانی که می خواستند جلوی پیشرفت جماعت را بگیرند با دیدن پیشرفت آن بیقرار شدند. پس از رحلت حضرت خلیفه المسیح چهارم، خداوند متعال با برگزیده شدن خلیفه المسیح پنجم تحقق وعده خود را بار دیگر آشکار ساخت. علی رغم کاستی های بیشماری که داشتم، خداوند متعال حمایت و یاری فوق‌العاده‌ای به من عنایت کرد و جماعت همچنان به پیشرفت خود ادامه می دهد. جماعت احمدیه در 10 کشور دیگر تأسیس شد و نظام جماعت ساختار اداری در 10 کشور و در 100 شهر و منطقه تأسیس گردید. خداوند متعال با یاری و کمک خود
مردم را هدایت کرد. شور و شوق برقراری پیوند با خلافت را در دل مردم ایجاد کرد و بدین وسیله موجبات ایجاد گروه های خدمتگزار فداکار را فراهم نمود. خداوند متعال همچنان چنین نشانه‌هایی را نشان می‌دهد. نشانه‌های شگفت‌انگیز دلبستگی مردم به خلافت و توفیق جماعت قطعاً رخ خواهد داد، زیرا این وعده‌ای بود که خداوند متعال از آن سخن به میان آورده بود و سپس پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم آن را پیشگویی کرده بودند. پس نه خداوند متعال وعده های خود را فراموش می کند و نه وعده های خود را زیر پا می گذارد و نه حتی کوچکترین وعده های پیامبر گرامیش حضرت محمد صلی الله علیه و سلم را برآورده نمی کند. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم پیش بینی فرمودند که تا زمانی که خداوند متعال بخواهد نبوت در میان مردم باقی خواهد ماند، فرمود آنگاه نبوت را از شما برمیگیرد و پس از آن خلافت را بر مبنای نبوت احیا می کند. به دنبال آن خداوند متعال هر وقت بخواهد این نعمت را نیز برطرف می کند. سپس بر اساس فرمان او سلطنت ظالمانه‌ای به وجود می آید که مردم در آن آشفته می شوند. وقتی این زمان تمام می شود، چیزی بدتر از آن در قالب استبداد سلطنتی طبق حکم دیگر خداوند در پی آن می آید، تا زمانی که رحمت خداوند متعال برانگیخته شود و او به این دوره ظلم و ستم پایان دهد. پس از آن خلافت بر مبنای نبوت استوار می شود. پس از بیان این سخن پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم سکوت فرمودند. بنابراین ما خوشبختیم که شاهد تحقق این پیشگویی هستیم. کسانی که واقعاً به امت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم دلبستگی دارند همچنان مورد لطف خداوند متعال خواهند بود. در میابیم که پس از ظهور حضرت مسیح موعود علیه السلام حتی اصطلاح خلافت نیز که در بین مسلمانان رایج بود پایان یافت. الان تنها حکومت‌های اسلامی باقی مانده‌اند و حتی اگر این حکومت‌ها ظالم باشند نمی‌توانند خود را از تصرف خداوند متعال نجات دهند. گاهی خداوند متعال مهلت می‌دهد، اما سرانجام عذابش ستمگران را در بر می‌گیرد. به هر روی همان گونه که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند که خداوند متعال بر اساس خلافت علی مبنای نبوت شروع می شود. حضرت مسیح موعود علیه السلام را که خدمتگزار پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم بود فرستاد. حضرت مسیح موعود علیه السلام نیز فرمودند که پس از او نیز نهاد خلافت بر اساس پیشگویی پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم برقرار می ماند. حضرت مسیح موعود علیه السلام فرمودند که او خاتم خلفا بود و اکنون هر که را که خداوند متعال پس از ایشان به مقام خلافت برساند می تواند به عنوان پیرو او می آید. بنابراین هر اندازه تلاش دنیوی انجام دهد هرگز نمی تواند خلافتی مستقل از حضرت مسیح موعود علیه السلام برپا کند. حضرت مسیح موعود علیه السلام به هنگام نزدیک شدن زمان رحلتش درباره تأسیس خلافت چنین سخن گفت: خداوند متعال دو نوع قدرت را آشکار می سازد. قدرت اولش را توسط خود پیامبران نشان می دهد و دوم هنگامی که پس از وفات پیامبر مشکلاتی ایجاد می شود و دشمنان قدرتمند می شوند و گمان می کنند که حال دیگر کار گره خورده است و اطمینان پیدا می کنند که اکنون این جماعت نابود خواهد شد و آن زمانی که خود اعضای جماعت نیز دچار شک و تردید می شوند و کمرشان می شکنند و چندین نفر بدبخت به ارتداد روی می آورند. آنگاه خداوند متعال بار دوم قدرت فوق‌العاده خیش را آشکار می سازد و از جماعت در حال سقوط پشتیبانی می کند. پس آن کسی که تا آخرین لحظه صبر پیشه می کند این معجزه خداوند متعال را مشاهده می کند، به طوری که در زمان حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه اتفاق افتاد وقتی که رحلت حضرت محمد صلی الله علیه و آله و سلم یک رحلت نابهنگام متصور گردید و
و بسیاری از افراد بادیه نشین نادان مرتد شدند و صحابه هم از شدت غم به سان دیوانگان شدند. آن هنگام خداوند متعال با بلند کردن حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه بار دیگر نمونه ای از قدرت خویش را به نمایش گذاشت و اسلام در حال نابودی را نجات داد و این وعده خود را وفا نمود که فرموده بود وَلِيُمَكِّنَنَّ لَهُمْ دِينَهُمُ الَّذِي ارْتَضَىٰ لَهُمْ وَلِيُبَدِّلَنَّهُم مِّن بَعْدِ خَوْفِهِمْ أَمْنًا. یعنی پس از گذران دوره خوف به آنان تمکین و تسلط خواهیم بخشید. سپس می‌فرماید پس ای عزیزان، در حالی که از زمان قدیم سنت خدا این گونه بوده است که خداوند متعال دو قدرت خود را نشان می‌دهد تا دو شادی دروغین مخالفان را پایمال کند، بنابراین اکنون محال است که خداوند متعال سنت دیرینه اش را ترک نماید. به این خاطر شما از این سخنانی که بیان کردم غمگین نشوید و دلهایتان نگران نشود، چرا که مشاهده قدرت دوم نیز برایتان ضروری است و ظهور آن برای شما بهتر است، چرا که این قدرت دائمی است و سلسله‌اش تا قیامت منقطع نخواهد شد و تا زمانی که من از این دنیا نروم آن قدرت دوم نمیتواند ظهور یابد. مزید بر این میگویم که من نیز از این مرجع استنباط میکنم که این پاسخی است به کسانی که در مورد عمر حضرت مسیح موعود علیه السلام بحث میکنند که او سالهایی از عمرش را نشمرده و بیان نکرده است، بلکه به زمان در گذشتش اشاره کرده است و در اصل به سن خودش هیچ اهمیتی نداده است و درباره به اتمام رساندن مأموریتش به وضوح فرموده است. حضرت مسیح موعود علیه السلام در ادامه می‌فرماید اما وقتی که من از این دنیا می‌روم وانگهی خداوند این قدرت دوم را برای شما خواهد فرستاد که برای همیشه با شما خواهد ماند، چنان که او در براهین احمدیه وعده داده است و آن وعده درباره من نیست بلکه نسبت به شماست، چنان که خداوند می‌فرماید که من این جماعتی که در پیرویت هستند را تا روز قیامت بر دیگران غلبه می‌دهم. پس لازم است که روز جداییم بر شما فرا رسد تا متعاقباً آن روزی برسد که روز تحقق وعده جاویدانی است. خدای ما نسبت به وعده‌هایش صادق و وفادار و خدایی رازگوست. او هرچه را که وعده داده است به شما نشان خواهد داد، هرچند که این ایام روزهای آخر دنیاست و آفتهای زیادی است که زمان نزول آنها فرا رسیده است، اما تا زمانی که تمام رخدادهایی که خدا خبر آنها را داده بود تحقق نیابند قطعا این دنیا برقرار خواهد ماند. بنابراین از میان وعده هایی که به حضرت مسیح موعود علیه السلام داده شده بود برخی محقق شده و برخی دیگر در آینده محقق خواهند شد و ما همچنان شاهد تحقق آنها خواهیم بود. از این رو همانطور که در ابتدا اشاره کردم پس از رحلت حضرت مسیح موعود علیه السلام بر اساس وعده خداوند متعال زمان خلافت اول آغاز شد و جماعت به جلو گام برداشت. سپس عصر خلافت دوم فرا رسید و جماعت با جهش‌های بیشتری رشد کرد و در بسیاری از کشورهای جهان تثبیت شد. پس از آن عصر خلافت سوم فرا رسید که در آن پیشرفت بیشتری حاصل گردید. پس از آن دوران خلافت چهارم فرا رسید و راه‌های جدیدی برای پیشرفت گشوده شد. اکنون دوران خلافت پنجم فرا رسیده است و جماعت همچنان به سمت پیشرفت‌های جدید به پیش می رود. علی‌رغم تلاش همه جانبه مخالفان جماعت حتی بیشتر به جلو گام برمی دارد. در حقیقت همان گونه که همیشه بوده است خدای متعال خودش دلهای مردمی را که در سرزمین‌های دور واقع شده‌اند و حتی هیچ خلیفه ای را ندیدند هدایت می کند و آنها را تحت لوای خلافت قرار می دهد، چه مسلمان و چه غیر مسلمان.
میلیون ها نفر از این گونه اند که خداوند متعال دلهایشان را فراخ کرده است. علاوه بر این خداوند متعال به عنوان وفای به عهد با حضرت مسیح موعود علیه السلام هر روز حمایت و یاری امت را نشان می دهد. مواردی را بیان می کنم که حمایت خداوند متعال از خلافت احمدیه و تحقق وعده هایش را برجسته می سازد. خداوند متعال وعده تحقق و حفظ خلافت را داده است، اما چگونه احساساتی را در دل مردم ایجاد کند تا با آن ارتباط برقرار کنند و به آن دلبسته بمانند. در همین رابطه یکی از معلمان بورکینافاسو، کشوری در آفریقا، می نویسد: اولین باری که شبکه تلویزیونی MTA تأسیس شد و مردم خلیفه خود را برای اولین بار دیدند، چشمانشان پر از اشک شوق و چهره‌هایشان پر از شادی بود. پس از چند روز هیئتی از MTA بازدید نمودند و از MTA تشکر کردند و گفتند معمولا نمیتوانیم برای ملاقات با خلیفة المسیح سفر کنیم، اما با دیدن خلیفة المسیح در MTA چشم و دل ما را آرام می کند. این امر مبدل به روال روزمره ما شده است که ما از طریق MTA به صورت روزانه با خلیفه زمان ملاقات می کنیم. پس این گونه است که خداوند متعال عشق به خلافت را در دل کسانی که هرگز خلیفه را ندیدند برانگیخته است. سپس امیر آقا گامبیا در بیان این که چگونه خداوند متعال از طریق خلافت احمدیه مردم را به سوی اسلام راهنمایی می کند می نویسد: فردی به نام آقای سامبا به طور اتفاقی خلیفة المسیح را در حال ایراد سخنرانی در MTA دید. او با شنیدن آن سخنان گفت شکی نیست که این شخص از حمایت خداوند متعال برخوردار است. بنابراین آقای سامبا همراه با تمام خانواده 14 نفری خود به اسلام احمدیه گرویدند. قبل از این کسب و کارش با مشکل مواجه بود، اما این مشکل به زودی مرتفع گردید. او توضیح می دهد که این همه از برکات احمدیه بوده است. او می نویسد تردیدی نیست که احمدیه همچون نوری درخشان در برابر ظلمت است. کسانی که در جماعت نیستند نیز شاهد برکات خلافت هستند و به جماعت می پیوندند. مسئول تبلیغ آلمان می نویسد من از آفریقا مثال می زنم. اکنون یکی از عربها در آلمان است. او به غرفه تبلیغ در آلمان آمد و یک نسخه از قرآن کریم را به خانه برد و شماره تماس خود را به یک احمدی داد تا با هم در تماس باشند. سال گذشته این مرد برای شرکت در جلسه سالیانه در آلمان دعوت شد. این واقعی مربوط به چند سال پیش است. بنابراین وقتی میگویم 1 سال پیش، به 1 سال قبل از زمانی که این واقع اتفاق افتاد اشاره می کنم. این شخص به دلیل امتحاناتش نتوانست در جلسه شرکت کند، اما برادر بزرگترش را به جای خودش فرستاد. برادر بزرگترش پس از شنیدن سخنرانی من در جلسه اظهار داشت که این شخص مطمئناً از حمایت ویژه خداوند برخوردار است. خداوند متعال صدق خلافت را در دل او قرار داد. آن فرد همان شب برگه بیعت را پر کرد و به اسلام احمدیه پیوست. تنها خداوند متعال است که میتواند چنین احساساتی را در دل مردم جای دهد و این کار را طبق وعده‌اش انجام میدهد. دوست عرب دیگری که نام بردم، گرچه دوستش در همان شب بیعت نگرفت، اما همچنان درباره جماعت پرسجو میکرد. او همچنین در یک جلسه نشست اعراب با من شرکت کرد. ایشان در این جمع به دنبال طرح سوالی در مورد مفهوم کافر شدن بودند که شخص دیگری ابتدا سوال خود را مطرح کرد که من پاسخ مفصلی به آن دادم. با شنیدن پاسخ من دلش آرام گرفت و قبل از برگزاری مراسم بیعت فرم بیعت را پر کرد. وی فرم مکتوب خود را تحویل داد و در مراسم بیعت نیز شرکت کرد. امیر گامبیا در این باره می نویسد که چگونه خداوند متعال روح پرهیزکار را جمع می کند و آنها را به دامان جماعت می آورد و به وعده های خلافت عمل می کند. او می گوید مکانی به نام کرگور وجود دارد. هنگامی که جماعت در آنجا تأسیس شد، شخصی به نام حاجی فائه
به شدت با جماعت مخالفت کرد. حتی حوصله نداشت، حتی حوصله دست زدن به کتاب‌های جماعت را نداشت. اما دعوت کنندگان به ایمان ما امید خود را از دست ندادند و پیوسته او را موعظه می‌کردند. یک روز برنامه تربیتی برای احمدی‌های جدید روستا برگزار شد. مبلغانمان این فرد را متقاعد کردند که حتی اگر نمی‌خواد کتابی بخواند، حداقل یک بار با آنها به مرکز بیاید و در برنامه شرکت کند. آنها گفتند که اصلاً به او تبلیغ نمی کنند و اصلاً در مورد چنین موضوعاتی با او صحبت نمی کنند. صرفاً در این برنامه شرکت کند و به آن گوش دهد. بنابراین وقتی این فرد به خانه مرکزی جماعت آمد، گفت من نمی خواهم در کلاس شما شرکت کنم. من فقط می توانم در این اتاق تلویزیون بنشینم و تلویزیون را تماشا کنم. بنابراین او را در این اتاق نشاندند و MTA را روی تلویزیون روشن کردند. پس از رها کردنش در آنجا، بقیه مردم برای شرکت در برنامه به مسجد رفتند. در این مدت آن مرد به خطبه جمعه من در MTA گوش داد. وقتی بعد از کلاس با او صحبت کردند، شروع کرد به گفتن این مرد دروغگو نیست، یعنی این خلافت ظاهرا خلافت واقعی است. اکنون نمیتوانم از این کار روی گردان باشم. بدین ترتیب این شخص به همراه 10 نفر از اعضای خانواده‌اش بیعت کرد و به جماعت پیوست. آیا این رویداد میتواند کار انسان باشد؟ یقینا خداوند متعال به وعده‌های خود عمل میکند. واقعه دیگری از تحکیم رابطه با خلافت و تحقق وعده خداوند متعال وجود دارد. در شهری به نام واندره در کامرون، در منطقه 8 نفر از افراد خانواده بیعت کرده و به جماعت پیوستند. تازه احمدی ها میگویند که MTA زندگی فرزندانمان را متحول کرده است و دانش مذهبیشان را افزایش داده است. در میان آنها مرد جوانی به نام عبدالرحمن است که در حال انجام اولویل‌های خود است. او مشتاقانه به سخنرانی‌های من گوش می‌دهد و بسیار تعریف و تمجید می‌کند. هر جمعه به معلم مدرسه‌اش می‌گوید برای گوش دادن به خطبه جمعه باید به خانه بروم. من می‌توانم مدرسه را ترک کنم، اما نمی‌توانم خطبه جمعه را ترک کنم. این درجه ایمان اوست. پدرش گفته است که هر جمعه می‌تواند بیاید خطبه جمعه را گوش کند. خود عبدالرحمن می‌گوید با گوش دادن به خطبه جمعه ایمان و دانشم افزایش می‌یابد. تمام کارهای بد را که قبلا انجام می‌دادم را ترک کردم. بنابراین اینها کسانی هستند که به وعدهشان برای ایجاد ارتباط با خلافت عمل می‌کنند. یقینا زمانی خواهد رسید که آنها پیشرفت می‌کنند و به اوج می‌رسند، زیرا آنها آرزو دارند عامل تحقق وعده الهی باشند. سپس در مورد وعده اتصال خلافت حضرت مسیح موعود علیه السلام با هدایت خداوند متعال واقعه دیگری وجود دارد. موعظه‌های زیادی در محلی در بورکینافاسو انجام شد، اما موفقیتی حاصل نشد. هنگامی که معلم در حال خروج بود، به بعضی‌ها گفت وقتی به شهر آمدید حتما به خانه من تشریف بیاورید. پس از چند روز یکی از آن افراد به نام آقای باغون به خانه ما آمد و ما MTA را روشن کردیم. بعد از مدتی وقتی من را در MTA دید گفت این شخص را قبلا در خواب دیدم. بدین ترتیب در همان لحظه بدون درخواست یک دلیل وارد آستانه احمدیه شد. وقتی برگشت و به اهالی روستا گفت اعضای بسیار دیگری نیز احمدیه را پذیرفتند. اکنون به فضل خدا جماعتی قوی در آن روستا برپا شده است. سپس یکی دیگر از مظاهر حمایت خداوند متعال نحوه پیوند با خلافت در دل مردم و گشوده شدن دلهایشان به روی تعالیم واقعی اسلام است. آقای سلطان از قرقیزستان، منطقه کاملا متفاوت در این زمینه میگوید پسر و همسرم قبلا احمدیه را پذیرفته بودند. در سال 2017
هر روز جمعه شروع به رفتن به خانه مرکزی جماعت می کردم. از آنجایی که من و همسرم برای نماز جمعه حدود 12 کیلومتر رانندگی می کردیم. همیشه به صدای ضبط شده خطبه جمعه خلیفه وقت گوش می دادیم. او می گوید هر بار که به این خطبه ها گوش می دادم اعتقادم قوی تر می شد. از این رو امسال در 2 مه از سال 2022 میلادی در پایان ماه مبارک رمضان در روز عید بیعت کردم. من قبلا آرزو داشتم این کار را انجام دهم، اما به هر طریقی این کار به تأخیر می افتاد. او می گوید این را به اختصار نوشتم، اما تمام آنچه در روح من اتفاق می افتد قابل بیان نیست. یعنی با کلمات قابل بیان نیست. در هر نمازی از خداوند افزایش معرفت در اسلام را می خواهم. هر نماز جمعه مدام به نوعی راه جدیدی را بر روی من باز می کند. گینه بیساو کشوری دیگر است. چگونه خداوند متعال دل مردم را به روی خلافت می گشاید. واقعی از آقای عثمان بالده که تازه احمدی شده است و در بخشی دیگر از گینه بیساو زندگی می کند وجود دارد. وقتی فهمید که بسیاری از نزدیکانش جماعت احمدیه را پذیرفتند، چندین روحانی را جمع کرد و برای مخالفت با جماعت به آنجا رفت. مبلغ محلی ما به آنها گفت که مطمئناً می توانند مخالفت خود را نشان دهند، اما ابتدا باید به پیام ما گوش دهند. حداقل مردم آنجا این قابلیت را دارند که حتی اگر قرار باشد مخالفت کنند آماده شنیدن پیام باشند. آنها مانند مردم پاکستان سرسختی نشان نمی دهند. روحانی امتناع کرد، زیرا این طبیعت روحانیون است و لذا ناگزیر از امتناع بود. اما آقای عثمان این دعوت را پذیرفت و پیام جماعت را شنید. او از ظهور حضرت مسیح موعود علیه السلام مطلع شد. اتفاقا روزی که وی آمد روز جمعه بود و خطبه هم در آنجا به صورت زنده در MTA پخش می شد. به او گفته شد که همه احمدی ها به خطبه خلیفه وقت گوش می دهند و اگر وقت داشته باشد حتما خطبه را هم گوش کند. بر این اساس فرمود که برای مدت کوتاهی به خطبه گوش می دهد، اما وقتی شروع به شنیدن خطبه کرد زمان را فراموش کرد و تمام خطبه را با دقت گوش داد. سپس فرمود جماعت احمدیه آنطور که شنیدم نمی تواند کافر باشد، زیرا خلیفه شما تاریخ صحابه پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم را ارائه می کند. گاهی برخی از احمدی ها می پرسند که چرا باید تاریخ اسلام را برایشان بازگو می کنم. این وسیله تبلیغ برای سایر مسلمانان شده است و همین امر را ضروری می کند و همچنین دانش ما را در اموری که بسیاری نمی دانستند افزایش می دهد. می گوید جماعت کافر هرگز نمی تواند تاریخ صحابه را ارائه دهد. پس از آن از مخالفت با جماعت دست کشید و همراه با سایر اعضای خانواده‌اش احمدیه را پذیرفت. اکنون به فضل خداوند متعال در منطقه خود تبلیغ می کند و رسما جزء نظام جماعت شده است. سپس واقعی دیگری از هدایت غیر احمدی ها از طریق صدای خلافت رخ می دهد. یک مبلغ محلی از کنگو کینشاسا می گوید طرحی برای تبلیغ در یکی از مناطق اینجا آغاز شد که بر اساس آن برخی غیر احمدی ها به طور سیستماتیک مخالفتشان را برانگیختند. سپس پس از 3 ماه یک روز یکی از مخالفان آقای عثمان با هیئت تماس گرفت و گفت که می‌خواهد همراه با تمام خانواده‌اش به جماعت ملحق شود. وقتی علت را جویا شدند گفت روزی همسرم در حال تماشای یک شبکه ماهواره‌ای بود که به طور اتفاقی شبکه شما MTA را روشن کرد. از آنجا که می‌دانست من در صف مقدم مخالفت با احمدیه هستم با من تماس گرفت. وقتی شروع به گفتن مطالبی در مورد جماعت کردم همسرم به من گفت که بعد از گوش دادن به کل برنامه صحبت کنم. در آن زمان خطبه من پخش می شد. او می گوید پس از گوش دادن به خطبه مطمئن شدم که صدایی که در آن روز شنیدم تصویر واقعی اسلام را ارائه می دهد. پس از استماع سخنان خلیفه شکی در حقانیت این جماعت باقی نماند. چگونه خداوند متعال محبت به خلافت را در دلها قرار می دهد؟
چگونه ایمان مردم را افزایش می دهد؟ فردی که هزاران مایل دورتر است و هرگز خلیفه را ندیده است، همانطور که قبلا گفتم، چگونه ابراز احساسات می کند؟ آقای عمر اهل سنگال می گوید هرگاه به خطبه های شما گوش می دهم لذتی بی‌نظیر در قلبم احساس می کنم. دعا کنید این حس همیشه باقی بماند. با شنیدن خطبه چشمانم پر از اشک می شود. دوستتان دارم. دعا کنید که محبت من به رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم و حضرت مسیح موعود علیه السلام و جانشینان او فراتر از دنیا و آنچه در آن است شود. او میگوید با دعای شماست که کسب و کار من به موفقیت رسیده است. اینها همه تحقق وعده خداوند متعال به حضرت مسیح موعود علیه السلام است. آقای عامر بلژیکی می نویسد من یک دوست مراکشی به نام مصطفی دارم. وی پس از مدتها تحقیق وارد آستان احمدیه شد. او میگوید من از کودکی زمان زیادی را با علما گذراندم، اما خطبه های خلیفه زمان نه تنها تفسیر واقعی قرآن است، بلکه انسان را به خداوند متعال نزدیکتر می کند. او در ادامه می گوید بعد از شنیدن این خطبه ها از دعای خود لذت بردم. خداوند متعال نیز رویاهای واقعی را به من نشان داد. احمدیه زندگی مرا متحول کرده است. و در حین گفتن این سخنان چشمانش پر از اشک شد. خداوند متعال طبق وعده خود از خلافت حضرت مسیح موعود علیه السلام حمایت می کند و دل مردم را می گشاید. در رابطه با این موضوع رویداد دیگری نیز وجود دارد. یک مبلغ در گینه بیساو می نویسد ما این فرصت را داشتیم که امتیه را در 21 محل نصب کنیم. سال گذشته بر اثر تبلیغ یکی از اهالی روستا وارد آستان احمدیه شد، اما 4 خانواده در آن روستا از پذیرش احمدیه خودداری کردند. وقتی تیم ما برای نصب امتیه به آن روستا رفتند، معلم ما محمد صالحو آن خانواده ها را به مسجد دعوت کرد تا بتوانند تصاویر خلیفه ما و امام مهدی را از طریق شبکه تلویزیونی ببینند. وقتی نصب امتیه تمام شد، وقت نماز مغرب بود. تلویزیون را خاموش کردند تا نماز بخوانند. بعد از نماز تلویزیون روشن شد و خطبه پخش شد. مهمانان غیر احمدی با دقت تماشا کردند و معلم به آنها گفت خطبه به زبان انگلیسی پخش می شود، پس من آن را برای شما ترجمه می کنم، زیرا شما سزاوار آن هستید که بدانید خلیفه چه می گوید. من نمیفهمم چه میگویند. با این حال به خدا سوگند نمیتواند دروغگو باشد. اگر او خلیفه جماعت احمدیه است، جماعت احمدیه نمیتواند باطل باشد و من الان و اینجا اعلام میکنم که احمدیه را قبول دارم. این هم راه دیگری است که خداوند متعال دلها را تغییر میدهد. خلافت وسیله مهمی برای تبلیغ اسلام است. افراد متدین با رعایت آن به معارف واقعی اسلام پی میبرند و وارد جماعت حضرت مسیح موعود علیه السلام می شوند. آقای عامر از گامبیا می نویسد ما برای تبلیغ اسلام به محلی به نام سامبه رفتیم. ما مردم را از ظهور حضرت مسیح موعود علیه السلام آگاه کردیم و شرایط ورود به جماعتش را قرائت کردیم. بر اساس این اهالی روستا و رئیس جماعت کمیته ترقیخواه بلافاصله گفت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم ظهور حضرت مهدی را پیشگویی کرده است. امروز برای اولین بار آمدن حضرت مهدی علیه السلام را می شنوم. از زمانی که به احمدیه آمدم بسیار تحت تاثیر آن قرار گرفتم. عکسم را نشان داد و گفت ما ایشان را از تلویزیون هم می بینیم. وقتی که قرآن را دیدند همه مردم بیعت کردند. او به 3 زبان محلی آنها یعنی فولا، ماندینکا و ولوف ترجمه شده است. من انشاءالله بر ایمانم به احمدیه استوار خواهم ماند و هرگز عقب نخواهم نشست، زیرا این اسلام راستین است. روحانیون دیگر فقط می آمدند تا ما را فریب دهند. علاوه بر این مبلغ در مالی می نویسد شخصی به رادیوی احمدیه آمد و گفت می خواهم بیعت کنم. امروز به وسیله احمدیه از آتش جهنم نجات می یابم. از او پرسیدم منظورش چیست؟ که پاسخ داد بعضی از روحانیون و علما گفتند که نماز لازم نیست و خودشان نماز را به کلی ترک کردند.
یعنی در مورد نماز منفعل شدم. اما خطبه خلیفه در مورد اهمیت نماز که از رادیو احمدیه شنیدم تأثیر عمیقی بر من گذاشت. پس از شنیدن آن ترک نماز را مانند ورود به آتش دانستم. بنابراین من از امروز احمدی هستم و هرگز نماز را ترک نمی کنم. این تأثیری است که تازه واردان می گیرند. اعضای قبلی جماعت باید خود را ارزیابی کنند. روحانیون علیه ما صحبت می کنند و احکام دینی خود را منتشر می کنند و ما را کافر می دانند. اما شرط خودشان این است که یک رکن اساسی اسلام را انکار کنند. این از لطف خداوند متعال است که خلافت مردم را به وسیله هدایت می کند و آنان را از مفسدان دین رهایی می بخشد. مبلغ نیجریه می نویسد ماهواره ها در بسیاری از مکانها برای مشاهده MTA نصب شده است. ما خطبه ها و برنامه های دیگر را تماشا می کنیم. یک نفر گفت من در مورد جماعت احترازهای زیادی داشتم و نمی توانستم آن را با دلم آشتی دهم. اما وقتی خطبه امام جماعت احمدیه را شنیدم طبیعتاً دلم راضی شد. من اسلام واقعی را یافتم و تمام شبهاتم از بین رفت. من اکنون به جماعت ملحق شدم. سپس رخداد دیگری از گامبیا وجود دارد که نشان می دهد چگونه ارواح پرهیزکار هدایت شده‌اند. محمد آقا ضمن ذکر خواب خود می گوید دیشب در خواب شخصی را دیدم که آمد و دست مرا، یعنی آن که این خواب را دید، محکم گرفت و گفت درود خدا بر تو باد. او نفهمید که این شخص کیست. مردم به او اطلاع دادند که او امام جماعت اسلامیه احمدیه است. صبح روز بعد به بیت المقدس آمد و خواب را برای معلم محل نقل کرد. معلم MTA را گذاشت که خطبه جمعه را نشان میداد. وقتی مرا در MTA دید به طور خودجوش گفت این همان کسی است که دیشب در خواب دیدم. پس از این احمدیه را پذیرفت. سرمبلغ کامرون می نویسد که در شهر مروا افراد زیادی MTA آفریقا را تماشا می کنند و همچنین به انجمن می پیوندند. یکی از معلمان و امامان احمد آقا می گوید با تماشای MTA ایمان ما افزایش می یابد و با خطبه های خلیفه و برنامه های به زبان عربی نوری در درون ما پدید آمده است که تاریکی را مغلوب کرده است. گویی پیش از MTA و احمدیه ما به مثابه حیوانات بودیم و حالا بعد از MTA انسان شده ایم. چگونه خداوند متعال دل مردم را در حمایت از خلافت می گشاید. یک رویداد دیگری وجود دارد. معلمی در کامرون می نویسد یک بار خطبه جمعه را می خواندم و مردم کم کم به مسجد می آمدند. مردی را دیدم که کت و عمامه بر سر داشت و وارد مسجد شد. بعد از نماز از او پرسیدم که چرا این لباس را پوشیده است. او پاسخ داد من یک رهبر روحانی دارم و او چنین لباسی می پوشد. اگر می خواهید بیشتر بدانید در کابل کانالی به نام MTA آفریقا وجود دارد. باید آن را تماشا کنید. خطبه های ایشان از این شبکه پخش می شود و با هزار جلسات پرسش و پاسخ برگزار می کند. وقتی او را دیدی متوجه می شوی که او رازگوست. مورد حمایت خداوند متعال قرار گرفته است. او یک عکس از من نشان داد. به او گفتم این مسجد را همان امام ساخته است. نمیدانست اینجا مسجد جماعت احمدیه و من مبلغ جماعت هستم. سپس آن آقا خوشحال شد و با تمام خانواده‌اش بیعت کرد. اینها فقط چند مورد بود که من ذکر کردم. از این طریق کمک به نصرت خداوند متعال برای حضرت مسیح موعود علیه السلام محقق می شود و از این حوادث تجلی دوم خدا یعنی خلافت هم روشن و آشکار می شود و اکنون از این طریق سیطره و برتری اسلام مقدر شده است. خداوند متعال دل مردم را می گشاید. او نفوذ خلافت احمدیه را در دل دیگران تثبیت می کند و کسانی را که دارای فضیلت هستند به خلافت می چسباند. هر روز از 118 سال خلافت احمدیه گواه بر این است که خداوند متعال از خلافت احمدیه حمایت می کند و هر روز که می گذرد جماعت احمدیه در مسیر پیشرفت قدم می گذارد. خداوند متعال توفیق انجام این مسئولیت مهم را به من عنایت فرماید و هر احمدی را با کمال وفاداری و اخلاص وابسته به خلافت نگه دارد تا روز قیامت
انسانهای مخلص و صالح به خلافت احمدیه عطا شوند. خداوند تمام آن اهدافی را به عمل برساند که به حضرت مسیح موعود علیه السلام وعده داده است. به وسیله خلافت احمدیه ملکوت خدا یگانه بر روی زمین استقرار یابد و پرچم حضرت محمد صلی الله علیه و آله و سلم برای همه جهانیان برافراشته شود. بعد از نماز جمعه نماز میت 2 نفر را غیاباً اقامه می کنم. اولی چودری محمد ادریس نصرالله خان است. او در سن 90 سالگی دار فانی را ودا گفت و در کانادا اقامت داشت. انا لله و انا الیه راجعون. به فضل خدای متعال موسی بود. پدر بزرگش حضرت چودری نصرالله خان رضی الله عنه این فرصت را پیدا کرد که از میان اولین ناظر اعلی جماعت خدمت کند. ادریس نصرالله خان برادرزاده حضرت چودری ظفرالله خان بود. پدرش مدت زیادی به عنوان امیر کراچی خدمت کرد. ادریس نصرالله نیز نوه حضرت خلیفة المسیح اول بود. پدر بزرگ مادری ادریس حضرت چودری فتح محمد سیال بود که از پیشکسوتان واقف زندگی و نیز از مبلغان پیشگام خدمت در انگلستان بود و وسیله ورود صدها نفر به آستان احمدیه بود. ادریس نصرالله این فرصت را داشت که برای مدت بیش از 30 سال به عنوان منشی امور عامه در لاهور خدمت کند. وی همچنین به عنوان یکی از اعضای کمیته افتاء و هیئت قضا و همچنین به عنوان رئیس آن خدمت کرد. در دوران خلیفه سوم که در آن اغتشاشات زیادی علیه جماعت صورت گرفت، نام او در میان وکلایی که خدمت تاریخی انجام دادند سرآمد است. در نتیجه یک اتفاقی در ربوه در سال 1974 دادگاه صمدانی تشکیل شد. ادریس نصرالله به همراه حضرت خلیفة المسیح سوم در دادگاه حضور داشت. حضرت خلیفة المسیح سوم او را به عضویت هیئت‌های متعدد منصوب کرده بود. او همچنین در کنفرانس رهایی از صلیب به نمایندگی از اعضای جماعت لاهور شرکت کرد. وی همچنین این سعادت را داشت که در جریان هجرت تاریخی حضرت خلیفة المسیح چهارم از ربوه به کراچی و در جریان هجرت تاریخی ایشان به لندن حضور داشته باشد. او فوق‌العاده عاقل بود و پیوند وفاداری و صمیمیت زیادی با خلافت داشت و این چیزی است که من شخصا شاهد آن بودم. خداوند متعال به فرزندانش توفیق دهد تا اعمال نیکش را ادامه دهند و او را مورد مغفرت و رحمت خود قرار دهد. ذکر بعدی از محترم قمر ادریس اهل کراچی پسر چودری عزیز احمد باجو است. وی در 90 سالگی دار فانی را ودا گفت. انا لله و انا الیه راجعون. او نوه چودری محمد حسین و حضرت سردار بیگم از یاران حضرت مسیح موعود علیه السلام بود. به لطف خداوند متعال آن مرحوم موسی بود. از وی همسر 2 پسر و 2 دختر به یادگار مانده است. از سال 1959 در خدمات کشوری کار کرد و به مدت 35 سال در پست‌های مختلف در دولت مرکزی و منطقه‌ای خدمت کرد. او همیشه فردی بسیار قابل اعتماد و مسئولیت پذیر بود. این رفتار عالی او به دلیل نصیحت‌های پدرش بود که در زمان ورود به خدمت به او یاد داده بود. پدرش به او گفته بود که از شنیدن اینکه ادریس رشوه گرفته است بیشتر ناراحت می‌شوم تا اینکه بشنود از دنیا رفته است. این روشی بود که پدرش او را تربیت کرده بود. او ترجمه انگلیسی کتاب معروف زندگی حضرت چودری ظفرالله خان را به نام تحدیث نعمت تهیه کرد که در نتیجه به مخاطبان انگلیسی زبان معرفی شد. وی از سال 1998 تا 2007 فرصتی برای خدمت در مجلس عامله جماعت ناحیه کراچی به عنوان دبیر امور خارجه را داشت. در طول دولت موقت او این فرصت را داشت که به عنوان وزیر ارشد یک دولت استانی خدمت کند. او یک بار نامه‌ای به حضرت خلیفة المسیح چهارم نوشت و نامه را با عبارت بسم الله آغاز کرد و یک روحانی مخالف علیه ایشان گزارش داد و ایشان مدتها درگیر این قضیه بود. او همیشه با همه با مهربانی رفتار میکرد و همیشه به دنبال آشتی بود. در واقع حتی آن روحانی که علیه او پرونده تشکیل داده بود، با پایان یافتن پرونده روحانی به دلیل شرایط نامناسبش از او کمک مالی درخواست کرد و ادریس آقا مبلغ زیادی را به او داد. خداوند متعال او را مورد مغفرت و رحمت خود قرار دهد و به نسلش توفیق ادامه کارهای خوب دهد. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا
من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر